بسم الله الرحمن الرحیم. خب برای پیچیدن عموم اولین مرحله اینه که تحت الحنک رو آزاد کنیم. از زیر پا رول رو رد میکنیم، پا رو میبندیم و این ور رو به اندازه یک دست یا 4 وجب یا یک دور پا چرخیدن، جوری که از این ور میچرخه و میرسه به این قسمت. این مشخص میکنه که اندازه تحت الحنک درست هست یا نه. یه چیزی که باید دقت کنیم اینه که این ور رول حتما باید صاف باشه، مچاله نشده باشه. اگه مچاله بشه بعدن که عمومه تکمیل شد تحت الحنک از داخل باز میشه یا شل میشه، بعد از 2-3 بار سر گذاشتن در میاد. اینو به صورت مورب به این شکل میاریم بالا. ببینید از اینجا به اینجا این فاصله میشه تاج عمومه. اینو به این شکل حالت زاویه دار میاریم بالا، اینجاها رو صاف میکنیم، برمیگردیم به همین نقطه. این دقت کنیم که حتما باید این زاویه رو داشته باشه. به اینجا که رسید دستمون میذاریم این قسمت، اینو به سمت بالا میاریمش طوری که این زاویه‌ای که اینجا تشکیل میشه تقریبا یه زاویه 90 درجه باشه. باید اینو دقت کنیم که حتما باید این گرفته بشه، چون اولین چینی که قراره بخوره و اگه گرفته نشه باز میشه. اینو نگه می‌داریم. یه چیزی هم دقت کنیم که رول عمامه از دست نباید ول بشه. این میاد روی همون رول قبلی، یه خورده اینجا زاویه پیدا می‌کنه که به تیزی این قسمت برسه. به اینجا میرسه، یه خورده این عمامه رو می‌دی بالا، اینو با دو تا انگشت اینجا باید نگه دارید. می‌فرستین زیر این، دوباره اینو روی این و اینو برمیگردونیم. این میشه اولین چین عمامه. بعد از این هر بار ببینید هر بار که یه دونه ردیف رفتیم اینا اینجا مهارش میکنیم. این چین رو با دست، همین اول کار این چین رو با دست خیلی راحت میشه مرتب. بالای پارچه رو باید درست کنیم. رول عمامه اگر باریک باشه خیلی راحت نمیشه مانور داد سر این مرتب کردن چین. این هم دقت داشته باشیم که پارچه وال هندی خاصیتش اینه که با دست خیلی راحت میشه اتوش کرد. این با دست جلد کشیده بشه این صافتر میشه. هر مرحله که شما جلو میرین این چین‌های عمامه بیشتر میشه. دقت باید داشته باشید فاصله بین چین‌ها خیلی منظم باشه که عمامه قشنگی بشه. و اینکه این عمامه هر بار که شما این چین رو میرید، ردیف رو میرید، یه خورده ممکنه شل بشه بیاد پایین، با دست باید بدیدش پایین. دوباره به سر این تیزی که رسید یه خورده میریم بالا، میره زیرش و برمیگرده. ببین هر سری که جلوتر میره شین یه خورده میاد عقب‌تر، از این ور میاد بالاتر. ببینید این کامل با دست اینجا رو هم با انگشت کوچیک‌تر خیلی مناسب تره که یه موقع از زیر شل نشه. قشنگ صافش میکنیم. موقع بستن میشه چینای کاذب هم ایجاد کرد که تعداد چینا بیشتر بشه. خب اینجا ما با یه دونه چین کارمون انجام میدیم. فاصله بین چین ها خیلی مهمه که رعایت بشه. پس این برامونی که توی فاصله چین بعدی هست رو میشه عقب‌تر. ما با انگشتمون میدیم داخل، عمامه رو میاریم پایین‌تر که محکم وایسه. از این ور که همینجوری عمامه میره بالاتر، از این ور به نسبت میاد پایین‌تر که این به توازنی برسه که عمامه وقتی روی میزی قرار میگیره یا یه جایی هستش مطمئن بشیم این صافه. یه طرف عمامه بالاتر نیست، یه طرف عمامه پایین‌تر. اینو به همین صورت چین بعدی. این برام دقت داشته باشین که اینو باید با دست صافش کنین. اگر اینجا باد داشته باشه باعث میشه که عمامه یه طرفش
یه خورده حالت ورم داشته باشه و تو چشم بد نشون داده بشه. اینو دوباره از قبل از این تیزی میفرستیم داخل، برش میگردیم رو به بالا. ببینید موقع رفتن این بالاشو میشه مرتب کرد. وقتی برگشت دادیم اینجا مهار شد، این چین رو اینجا مرتبش میکنیم با دست. این چین قبلی کجاست؟ فاصله بین چین چقدره؟ این همینجوری میاد عقب‌تر. این چین بعدی با دست صافش میکنیم، اما رو یه خورده این پایین تر که اندازه عمامه تغییر نکنه. هر چقدر این پایین تر بسته بشه سایز عمامه بزرگتر میشه. اینجا رو مرتب میکنیم. دوباره بعدی به همین صورت. بالای عمامه رو منظم میکنیم این شکل. این یه حالت پایین رونده‌ای داره. این دقت رو باید داشته باشیم که ما از این وقتی داریم چین رو به این سمت میاریم، یکی اینکه فشاری که بین عمامه وارد میشه باید یکسان باشه، فشاری که به دست هست. اگه این رعایت نکنیم یه طرف عمامه میفته اصطلاحاً که خیلی خوب نمیشه. با دست کاملا توش میکنیم. ببینید این جلوی عمامه توی چیناش خیلی مهمه. حالا این پشت عمامه یه مقداری فاصله اینها که زیاد بشه اشکال نداره، ولی خب اینجا خیلی مهمه. این فواصل رو باید رعایت کنیم. ما رو پایین‌تر میاریم، اینجا رو مرتب میکنیم. جلوی عمامه ببینید چینای عمامه داره شکل میگیره. چین بعدی ببینید این فشاری که دست وارد میکنه باید یکسان باشه. فشار اگر این ور زیاد باشه این ور کم باشه عمامه حالت متوازن پیدا نمیکنه. اینا همین الان هم چون مرتب از چینش میشه صلحش کرد که دیگه نیازی به کار دوباره نداشته باشه. این رو میاریم به اینجا که رسید میاد حالت پایین که این ور عمامه برگرده به سمت پایین. میاد قبل از این قسمت دوباره میاد بالا. چین خیلی قشنگ بالای عمامه مرتب میکنیم. اینجا رو خیلی سفت نه آهسته میاریم به این قسمت رسم میشه مهارش میکنیم. چین قبلی رو هم میشه اینجا توی حدی اگر مناسب نبود اینا درستش کنیم. حالا این چین رو با این انگوش خیلی راحت تر. هم دقت کنید که خیلی لازم نیست آهسته این رو تیکه تیکه بیاریم. قشنگ دست بره زیر این انگوش برین زیر کشیده بشه که هم این یه حالت اتویی به این داده بشه، هم اینجا چین خیلی منظم و یک دست بشه. دوباره قسمت رو می‌بینیم این زیر برمیگرده رو به بالا. به همین صورت این بالای عمامه رو باید دقت کنید. ببینید این ور عمامه که بالا اومده با این طرف هم سطحه. این قسمت که یه خورده بالاست میشه بعداً از پشت عمامه مرتبش کرد. مهم این زاویه و فواصل چین هاست که باز اینجا یک مقداری شروع میشه میاد این سمت مهار میشه. اینجا چین عمامه رو مرتب کنیم. ببین همین که دست کشیده میشه خود عمامه خیلی مرتب قرار بگیره. به همین صورت تا وقتی که به انتها برسه عمامه مناسب برای پیچیدن بین 7 متر تا 8 متر. اگر متراژ عمامه
کمتر باشه. یکی از مشکلاتش اینه که خیلی راحت نمیشه بهش چین داد، تعداد چینا کمتر میشه. و یه مشکل دیگه‌ای که عموما دقت نمیشه بهش اینه که اگه متراژ کم باشه، یعنی 5 متر شما هم داشته باشید، احتمال شل شدن عمومه خیلی زیاده، این صفر بسته نمیشه. این رو تا آخر عمومه این کار رو باید انجام بدید. خب ببینید این عمومه الان رولش اینجا تموم شد. اگر رول پشت تموم بشه که این رول، انتهای این رول رو می‌فرستیم زیر آخرین قسمت. اگر نه این جلو باشه که میشه این رو یا زیر این بخش رها کرد، یا اینکه نه این رو آورد بالای این قسمت. ببینید داخل این یک جایی رو شما پیدا کنید که این انتهای این رول رو بفرستید اونجا. این قسمت چون با تحت الحنک بس نمیشه، مشکلی نیست. فقط حواستون باشه که اینجا باید سفت و یک دست باشه. اینو صاف میاریم تا اینجا، بعد این رو دوباره یه خورده میکشیم و میرسیم. این از زیر هم میشد برسه. حالا میشه از زیرش رو امتحان کرد. ببینید از زیر این قسمت میاد و داخل این میره تا انتها. خب این قسمت از عمومه جلوی عمومه بود. یه کار دیگه که میشه کرد توی این قسمت، برای اینکه اونایی که اوایل کارشون هست و چینا خیلی خوب در نمیاد، با یه کارت میتونن این چین ها رو مرتب کنن. چینایی که بعد به چشم میاد، این هم میشه که کشیده بشه، این قسمت قشنگ صاف بشه و هم میشه چین رو کاملا مرتبش کرد. این به مرور زمان شما هرچی هم ما بیشتر ببندید دیگه این دستتون میاد دیگه. اینجوری نیازی نیست بعدا خیلی استفاده کنید از این کارت. جلوی عمومه اینجا تموم میشه. حالا تحت الحنک رو باید آزاد کنیم. یه مقدار پا رو شل میکنیم، این تحت الحنک رو از زیر پا رهاش میکنیم. حواستون باشه که عمومه احتمالاً میاد بالا، یه خورده این دوباره بکشیدش پایین. با یک دست عمومه رو باید نگه دارید. این تحت الحنک رو میکشید عقب تا جایی که اولین چین برسه. ببینید اولین چین، بعد این همین شکلی میاد بالا، میاد و روی اینها قرار میگیره. با دست یا با آستین بکشید روی این. ببینید این پایینش رو سعی کنید بکشید پایین عمومه رو که قشنگ اینجا صاف بشه. تحت الحنک خیلی مهمه که مرتب باشه. دیدین از اولین چین برگشت اومد بالا، این شد جلوی عمومه ما. اینو با دست صافش کردیم، میاد روی آخرین ردیفی که اینجا داشتیم. این میاد بالا، میاد روی این رو میگیره. این باید صاف باشه، دقت کنید این پارچه باید صاف باشه. این میره زیر عمومه، این پشت عمومه از اینجا زیر عمومه رو میگیره، میاد این بدون اینکه پیچ بخوره میره زیر همین قسمتی که ما تحت الحنک رو فرستادیم. اگر این موقع عمومه سایزش خیلی براتون بزرگ نبود، یه خورده دیدید که عمومه سایزش بزرگه، اینو یه خورده بیارید بالاتر از خودتون، تحت الحنک رو یه خورده بکشید. این باعث میشه که عمومه یک مقداری سایزش کوچیک‌تر بشه. خب این از جلوی عمومه. این مرتب یک دست میتونید تحت الحنک رو بیارید پایین‌تر، اونی که دوست ندارن خیلی بلند باشه میتونن بیاریدش یه خورده پایین‌تر که تاج عمومه هم میشه این مرحله کوتاه‌تر بشه. اینجا چین ها هستش که چقدر توی چشم باشه و تحت الحنک. اما ما رو خیلی آروم برش میدهیم و برعکسش میکنیم. ببینید حالا
توی این قسمت باید پشت عمامه رو درست کنیم. ببینید اینجا تحت آنه که رفته رو چون نمیدیدیم الان میشه مرتبش کرد پشتش رو. حالا اینها رو ببینید ردیفا که هر کدوم یکسان اومده پایین، کاملا اینجا توی چشم هست. از همین پایین شروع میکنید قسمت رو میگیرید، دو تا دست رو دو تا انگشت سبابه رو وارد میکنید، ببینید میکشید به این صورت از دو طرف، از این ور تا جایی که به این سر برسه، از پشت هم این پایین. بعدی رو یک مقدار میدیم داخل، انگشت رو میکشیم، این هم از این، بعدی. ببینید اینا فواصل رو اینجا هم میشه خیلی راحت رعایت کرد که خیلی زیبا چین ها بیفته. ببینید اینجا رو باید تشخیص بدید که کاملا مشخصه که این هستش. این انگشت تا کجا وارد میشه، این قشنگ میشه مشخص کرد که خط فاصله بین این ردیف و بعدی است. این یک مقدار میدیم داخل و میکشیم. حالا بعدی اینجا هستش، اینجاها رو صاف میکنیم، این میره داخل و میچرخه و بعدی هم به همین صورت انگشت میره داخل میچرخه. همینجوری میتونید تا پایین رو یک دست هم بعضی موقع اگر دیدید فاصله هستش میتونید درست کنید. این هم آخرین قسمت، این هم که اضافه هستش هم داخل یک بار میچرخونید، این گوشه ها رو هم درست میکنید. این یک عمامه مناسب کم پشت عمامه به این صورت و این هم جلوی هم.